امروز میخوایم بریم به یکی از مرموزترین مکانهای سن پیترزبورگ، راتوندا هاوس یا خانه راتوندا که تو خیابون گروخووایا قرار داره. این ساختمون از بیرون کاملا معمولی به نظر میرسه، اما پشت این در یه مکانی قرار داره که بعضیا اون رو دروازه‌ای به دنیای دیگر میدونن. پشمایم. آره داشت اسپل میخون، من گفتم تو رو خدا کیمیا بس کن. یا اول ببین من میدونم. من دیدم به کسی خود باز بیاد. شد. این نمای داخلی سابق ساختمون راتونداست که دیوارها رو میبینید پر از نقاشی و گرافیتی و نوشته و ایناست که به دلیل اینکه بارها در طول سالها رنگ شده دیوارها، این نمایی که الان داریم از ساختمون میبینیم و در حال حاضر به این شکله. وقتی وارد راتوندا میشی متوجه میشه که اینجا اصلا شبیه یک ورودی عادی نیست. یک سالن کاملا دایره‌ای با ستونهای سفید، سقفی گنبدی و راهپله‌های مارپیچ. برای ساختمونی که بیش از 200 سال پیش ساخته شده، این طراحی بسیار غیرعادیه. مردم محلی سالهاست درباره اینجا داستان تعریف میکنن. یکی از معروفترین افسانه ها میگه یه جوونی وارد زیرزمین این ساختمون شده و به گفته داستان اون فقط یه چند دقیقه اونجا بوده، اما وقتی برگشته پیر شده بوده. انگار زمان توی این مکان متفاوت حرکت میکنه. افسانه دیگه میگه که اگه نیمه شب اینجا حاضر باشی ممکنه با خود شیطان روبرو بشی. برخی معتقد بودن اینجا محل جلسات مخفی فراماسون ها بوده. هیچ مدرکی قطعی برای این ادعا وجود نداره، اما فضای اسرارآمیز ساختمون باعث شده که این داستان بین مردم نسل به نسل منتقل بشه. حالا سوال اینجاست: چرا مردم چنین داستانهایی رو درباره یک ساختمون معمولی ساختن؟
اما جالبترین بخش ماجرا اینجاست که راتوندا فقط محل افسانه ها نبوده. تو دوران شوروی مخصوصا دهه‌های 70 و 80 اینجا به پاتوق هنرمندان، موسیقیدانها، راک دوستان و هیپی‌های لنینگراد تبدیل شد. دیوارها پر از شعر، امضا، نقاشی و آرزوهای مردم بود. بعضیا حتی باور داشتن اگه آرزویی روی دیوارهای اینجا بنویسی برآورده میشه. من متوجه شدم که این چیزایی که مردم گذاشتن به عنوان پیشکش برای اینه که مطمئن بشن آرزوشون حتما برآورده میشه. ساختمون متعلق به خانواده‌های اشرافی مختلفی بوده و در طول زمان چند بار مالکیتش تغییر کرده. مشهورترین نامی که با اون گره خورده خانواده یومنتیفه. به همین دلیل گاهی به اون خانه یومنتیف هم میگن. کیمیا اینجا یه پیشیه خوابیده. پیشی اینجا خوابیده. در واقع چیزی که امروز راتوندا رو معروف کرده نه یک روح واقعیه، نه یک راز اثبات شده. آنچه این مکان رو خاص کرده بیش از 2 قرن داستان‌هاییه که مردم درباره اون ساختن. شاید راز واقعی راتوندا همین باشه. جایی که مرز بین تاریخ و افسانه کاملاً از بین رفته. این هموندا داری می‌نویسی؟ نه دارم. ایشالله جیزس آرزوتو برام. اینجا کی باید؟ کی باید؟ لوسیفر. لوسیفر. اینجا راست میگی، محل شیطانه. ایشالله شیطان به آرزوت برسونه. آرزوی شیطانی کرد. خدا که کاری نکرد. شاید شیطان کاری کنه. دست به دامن شیطان شدی.
پایین. Рок-музыкант. Да, опять же, и он в своей квартире прятал человек 15-20. Говорил это мои гости, я их попросил, и что же мы нарушаем. Хотя зачастую это были незнакомые. В общем-то, своя атмосфера. Уверен, в Москве была уже давно гостиница, офис, представительство, посольство, все что угодно, но не коммунальные квартиры. У нас вот достаточно все аутентично. Освещалось масляными лампадами. Благодаря передачам получается такой эффект риторна. Как меня слышно, дорогой? Здравствуйте, дорогие. Я слышу нормально. آقا ما همین الان یه اشتباهی کردیم در رو وا کردیم بعد یکی اومد پایین ولی داره میاد پایینم داریم که و خیلی ریدیم تو خودمون بعد اصلا جرئت ندارم وایسم ببینم کی بود که در رو وا کرد ولی یکی در رو وا کرد. اوکی بریم بیرون. اومد پایین این بود همین بود. و چقدر ترسناک راه میره. چرا اینجوری راه میره؟ چقدر عجیب داره راه. چرا بقیه هیچ ما کلیش نشون نمیدن ما داریم میبینیمش. کاش بهشون گفتیم میتونیم بریم اونجا رو ببینیم. این چرا اونجا بود؟ این چی کار؟ رفیش غذای بردم. کاش وای میسادیم اونجا رو گفتیم. من دارم یمشکی ازش فیلم میگیرم چون احساس میکنم این آدم نیست. خوشو شبیه آدم کرده که من نترسم. آخه تو چرا باید آقا حسن من نمیدونم این چه بلایی بود سرمون اومد. بیا دارم تعریف میکنم که چی شد. بیا با هم تعریف کنیم. آقا ما اصلا اولش هم که وارد اینجا شدیم خب یه جوری بود که سنگین بود برای جفتمون و من اصلا سردرد نمیگیرم خب ولی الان برای عجیب ترین شرایطی که اصلا میگم یهویی سرم درد گرفته که میام همینطور سرش درد میکنه. من اونجا یه دقیقه انگار انرژیم درین شد کاملا و نشستم و نمیتونستم اصلا نشستم و نشست. من فکر کردم نشسته که این آرزوشو بنویسه. نمیدونستم حالش بد شده. الان بهم گفت که حالم بد شده و اینا. بعد هیچی ما هم تو داشتیم با هم میگفتیم میخندیم مسخره بازی هم می‌کردیم رفتیم طبقه بالا تو فیلم‌ها دیدین دیگه که دیدم چند تا دره. بعد من جرئت نداشتم واقعا تخمشو نداشتم اگر بخوام رو راست بگم که بخوام حتی تست کنم ببینم درا رو میشه وا کرد رفت تو یا نه. بعد منتظر شدم که کیمیا که نوشت آرزوشو بیاد بالا با هم بریم اگه اون جرأت داشت اون تست کنه. بعد اونجایی که خیلی تخم داره گفت نه من میخوام ببینم چه خبره. بعد رفت تست کرد و دونه دونه درا رو اینطوری هول داد که براتون همین گفتم زیاد فشار نده چون یهو میبینی در وا میشه یه چیز وحشتناک میپره بیرون. بعد گفت نه نداره چیزی نیست من اصلا میخوام ببینم. من کنجکاوم خیلی کنجکاو بود که ببینه و رفت دیگه از درا رو هول داد. یهو گفت من صدای خشخش میشنوم از پشت. تعریف کن چی شد. صدای خشخش از یه در میومد بعد از اون در اونوری هم هنوز صدا میومد یعنی مثلا فقط از یه در نبود از 2 تا دری که من مثلا هول دادم که باز شه یهو صدا اومد. بعد به غزاله گفتم دوید. ببین من عین چی دویدم فقط چون اصلا انگار هر آن منتظر بودم یه اتفاقی بیفته چون اونجا خیلی طبقه بالاش از همه ترسناک‌تر آره بود. خیلی من دقیقاً تا رفتم طبقه بالا بالا رفته بودم پایین شده بودم با اینکه مثلا نمیترسیدم یهو اینطوری بودم که اینجا یه چیزیش فرق میکنه و اینم اضافه کن گربه ها رو گفتی اون بالا بود یه گربه خوابیده بود بالا اونم گربه گرفتن فیلمشو و من اینطوری بودم جایی که گربه باشه جن و روح نمیاد و اینو وقتی داشتی میدویدی داشت بهم میگفت نه ترس گربه اینجا باشه جن نداره. و گربه خواب بود اصلا به یه ورش هم نبود که آدم‌ها هی میان اونجا میان. همون لحظه یهو بیدار شد گوشاش اینطوری عجیب نیست همون لحظه چرا باید بیدار شه. خیلی من به اینم فکر چون خیلی سر صدا هم کرد
کردیم ما ولی قبلش سر زدم که بالا سرش من اینطوری بودم بوجی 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 مردم داشتن نازش میکردن به خواب بود سر و ته خوابیده بود چشاشو وا نمی‌کرد اصلا به یه ورش هم نبود ما اونجایی. بعد دیگه هیچی من داشتم فقط میدویدم گفتم بریم بیرون و من اونجا یه دقیقه گفتم یکی داره درو باز میکنه چون صدای کلید انداختن اومد و در داشت باز میشد و من مثلا هنوز اینطوری بودم که خب نه دارم میرم ولی باید ببینم چی داره از در میاد بیرون. و این صحنه وحشتناک ترین صحنه اونجا بود و تو ندیدی فکر کنم. نه من تو دویدی رفتی. من فقط اون صدای کلید انداختن رو میشنیدم و صدای در میشنیدم. اسپاسیبا. آره داشتم صداشو میشنیدم و فقط هی داشتم میگفتم کیمیا بیا بریم I want to go home. I want to go home. بعد انقدر که من داشتم رو پله‌هایی که چوبیه میدویدم سر صدای پله‌ها و حرفی که ما داشتیم با هم میزنیم مکالممون بالا گرفت و آدمایی که چند تا آدمی که پایین بودن همه داشتن به ما نگاه میکنن که چی شده. بعد سه تا پسر بودن جلو در با چشای وحشت زده قشنگ تو چشای من نگاه کردن که چه داستانی شد چه اتفاقی بود. بعد یهو رفتن. بعد از اون رفتن. اون صدا که لفت دادن یه چند نفر دیگه هم بودن بعد اینکه ما یکم دیگه اومدیم پایین اینا هم رفتن از اونجا بیرون دیگه فقط ما مونده بودیم. بعد اونجای ترسناک من نگفتم نه آره یه جای ترسناک قبل‌تر از اینه. اون لحظه که داشت در باز میشد میگم این ترسناک‌ترین چیزی بود که اتفاق افتاد و باورم نمیشه. در باز شد و من چشم اونجا یعنی چشمو دوخته بودم از پله میومدم پایین و فقط داشتم نگاه میکردم. در باز شد نه هیچ اینطوری در ویش کامل باز شد نه کسی اومد بیرون نه دستی اومد که در باز کنه. هیچ دستی انگار در خودش اینطوری کامل باز شد و من در حد مثلا 3-4 ثانیه داشتم میدیدم و هیچ کسی هیچ آدمی هیچ سایه‌ای هیچ حتی یه دست انقدی نبود که در باز کنه. منم ندیدم که خود باز شد. من همزمان که میرفتم پایین داشتم با یه چشم بالا رو نگاه میکردم با یه چشم که نخورم زمین و هیچکی نبود تا اینکه اومدی تو هم پایین و من یه کله یک کوچولو از کله یه آدم نمیدونم مثلا چی هم بود اون لحظه فقط دیدم یه چیزی رد شد گفتم یا خدا یکی داره میاد. بعد اومد پایین دیدم یه زنی سندار مثلا پیرزن نبود ولی سنش زیاد در حد 50 ساله 50-60 ساله دستش یه عالم کیسه پلاستیکی بود و اصلا با هیچ کی نگاه نمیکرد هیچ حرفی نمیزد هیچی. سرش پایین بود اومد از پلا خیلی آروم شما همه اون فیلم رو دیدید من گرفتم خیلی سوسکی دارم فیلم میگیرم و دارم از ترس میمیرم. یعنی فکر کن فیلم رو نگاه کنی و هیچی توش هیچکی نباشه. نه چک کردم همین الان داشتم نگاه می‌کردم که دیدم آره میاد یا میتره که آره فکر اومد پایین این بود همین بود. وای چقدر ترسناک راه میره. چرا اینجوری راه میره؟ چقدر عجیب داره. چرا بقیه چیز ما خودش نشون نمیدن ما داریم میبینیمش. کاش بهشون گفتیم میتونیم بریم اونجا رو ببینیم. این چرا اونجا بود؟ این چی کار؟ افیش غذا من دارم شدی ازش فیلم میگیرم چون احساس میکنم این آدم نیست. خوشو شبیه آدم کرده که من نترسم. آخه تو چرا وای دیگه هیچی. اون زنه اومد پایین رفت غذای گربه ها رو از تو کیسه داشت در آورد ریخت اون قسمت پایین پله ها که جای غذای گربه بود و رفت از اونجا بیرون. بعد تو داشتی میگفتی من دلم میخواد برم با زنه صحبت کنم که برم تورم ببینم مثلا اونم شاید چیز جالبی باشه ببینم. مثلا برو بابا من نمیام تو هم بری من نمیام. یعنی من اینجوری بودم قطع ترسیده بودم. بعد زنه خیلی عجیب بود اصلا از کنارم رد شدم من نمیخواستم نزدیکش بشم. یه حالتی بود که نمیخواستم اصلا باهاش توی مکان باشم. اومد رفت بیرون دیگه هیچی. بعدش چی شد که ما ترسیدیم دوباره؟ همه رفتن. همه رفتن. یه آقای اونجا بود که مثلا مسئول اونجاست مسئول یه پسر جوونی اونم و فقط ما تنها بودیم. جلو در وایساده بود که ما تا کارمون تموم شد بریم بیرون درو ببنده قشنگ مشخص بود پاشو گرو گذاشته بود جلو در. اینم بگو که من رفتم وسط وایسادم شروع کردم اسپل گفتم. آره اونا رو نگرفتم واسه شما با گوشی خودت گرفتم. آره داشت اسپل میخوام من گفتم تو رو خدا کیمیا بس کن. یا بلفظ ببین من میدونم
از پرواز در میومد. من گفتم بابا نکن، انا شوخی یه چیزی میشه دیگه. هیچ یهو صدای در میومد، من 6 متر میپریدم بالا، خیلی خنده‌دار بود. میدوید. ببین قشنگ اینو تام و جری هست، یه اتفاقی میفته قشنگ 1 متر میپره بالا، بعد موهاش سیخ میشه. قشنگ اون بلا سر من تو اون لحظه افتاد. دیگه هیچی. یه بار دیگه زنه اومد از جلوی ما رد شد و ما قشنگ ندیدیم که از در بره بیرون. لحظه آخر دیگه ندیدیم که بیاد، نرفت بیرون اصلا. ما اومدیم بیرون، داشتیم با هم صحبت می‌کردیم اینجا راجع به اتفاقات و چقدر ترسناک بود و اینا. یهو دیدیم زنه از یه طرف دیگه از بیرون از خیابون داره از کنار پارک اینطوری از کنار سبزه‌ها رد میشه و میره به سمت ساختمون دوباره. و ما اینجوری بودیم این کجا اومد، این کی رفت بیرون که از اون سمت بیاد. اصلا ندیدیم ما این بیاد بره بیرون. بعد ما کلا 2 نفر آدم بودیم، طوری نبود که شلوغ باشه بگیم شاید گم بشه اون بالا. خیلی عجیب بود دیگه. خلاصه الان ریدیم تو خودمون با اجازه. و اینم بگم که وقتی از اونجا اومدیم بیرون واقعا انگاری از یه دنیای دیگه اومدیم. مثلا انگار نفس میتونستیم بکشیم، اون تو نمیشد نفس کشید. انگار یهو نور خورد بهمون، فهمیدیم ما وارد دنیای اصلی شدیم. انگار اونجا یه جا دیگه بود. واقعا انگار همون میگن دروازه به یک دنیای دیگه، به یه بعد دیگه. انگار ما قشنگ اونو حسش کردیم. خیلی عجیبه. بس من که میگفتم من به جز اعتقاد مثلا نمیخوام، من اعتقاد دارم، نمیخوام دعا کنم، نمیخوام چیزی پیشکش بذارم. مثلا هی کیمیا میگفت تو نمیخوام، نه من نمیخوام مثلا. بعد تمام این چیزا رو واقعا حس کردم. خیلی عجیبه برام. من که اعتقاد ندارم، حس کردم برام عجیبه. میدونی تو حالا هیچ چی حس نکرده بودی از این مدل چیزا این شکلی که اینجوری بترسم؟ نه، همش یه دلیلی داشته، توضیحی داشته. جالبش عجیب چیه؟ جالبش اینجاست که من کل جاهای مثلا هانتد رفتم، چه میدونم میخائیلوفسکی زاماک که اصلا با هم رفتیم، میگفتن تو همین پاول روسیه اونجاست. آره مثلا یه میخائیلوفسکی داچا هم هست که اونجا مثلا یه ساختمان ابندنته که مثلا هیچ کس مثلا اونجا نیست و خیلی ترسناکه. اینجوری بود؟ نه. یا مثلا قلعه رستم توی خود ایران که همه میگن مثلا خیلی من چی حس نکردم اونجا و ولی اینجا من ترسیدم، نمیدونم چرا. خیلی سرم درد میکنه واقعا. یکم بیا بخوریم. چیرز. امیدوارم تسخیر نشده باشین بچه‌ها. دعا کنین کاش که نیاد زنه دوباره. بعد اینجا که نشستیم، اینجا پنجره‌ایه که دقیقاً این روبروی همون محوطه‌ای که زنه رو دیدیم. مثلا نشونتون بدم اینجا. بعد من همش هر کی رد میشه چشم به این پنجره است که یکی دوباره زنه رو نبینم. خیلی ترسناکه. واقعا احساس میکنم تصمیم بدی بود که با کیمیا اومد بگارم. من فکر کنم تقریبا 2 هفته است دارم میگم میخوام بیام اونجا، بیبریم اینجا و نمیاد دیگه. اومدم دیگه، آخرش اومد. امیدوارم که از این داستان قصر در بریم واقعا بچه‌ها. یا خلاصه اینجوری فعلا خدافظ. راستش هیچ مدرکی برای این داستان‌ها وجود نداره، ولی چیزی که واقعا جذابه اینه که یک راه پله قدیمی تونسته بیش از 200 سال تخیل مردم سن پترزبورگ رو درگیر خودش نگه داره. خب نظر شما چیه؟ شما چی فکر میکنید در مورد این داستان؟ فکر میکنید واقعا راتوندا یه جای افسانه‌ایه که مردم برای خودشون داستان درست کردن و اینجا رو تبدیل کردن به یه جای خیلی توریستی برای اینکه شاید بتونن یه درآمدی داشته باشن؟ یا نه واقعا فکر می‌کنید یه سری اتفاقای خیلی عجیب و مرموزانی داشته در طول تاریخ توی این مکان میافتاده که باعث شده این داستان‌ها شکل بگیره؟ خیلی برام جالبه که بدونم شما چی فکر می‌کنید. لطفاً حتما توی کامنت‌ها بگید نظرتونو و اگرم جای دیگه شبیه اینجا دوست دارید که من براش ولاگ درست کنم و نشونتون بدم و داستان‌های مربوط بهش رو تعریف کنم، حتما بهم پیشنهاد بدید. من سعی می‌کنم اگه بتونم برم اونجا و با دوربینم اون چیزایی که جالبه رو براتون ثبت کنم و باهاتون به اشتراک بذارم. همین، دوستتون دارم. مراقب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.